این ویدیو با تمام ویدیوهای قبلی من فرق داره. امروز قرار نیست راجع به یک معامله خوب یا یک معامله بد صحبت کنیم. امروز قرار نیست راجع به سود یا ضرر حرف بزنیم. این ویدیو راجع به لحظه‌ایه که یک تریدر فقط برای چند دقیقه از قوانین خودش فاصله میگیره. اتفاقی که میتونه واسه هر تریدری بیفته، حتی وقتی که فکر میکنه که رو خودش کاملا کنترل داره و کاملا مسلطه. اما قبل از هر چیز بریم لایو ترید دیروز 7 جولای با هم ببینیم برگردیم. وارن بافت میگه بازار ابزاری است برای انتقال پول از افراد بی‌صبر به افراد صبور. درود عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید تاپ خیلی خوش اومدین. امروز 7 جولای 2026 هست، روز سه‌شنبه. ما طبق روال میخوایم که لایف ترید امروزمون رو به اشتراک بذاریم. امروز اخبار اقتصادی مهمی نداریم. دیروز اما اخبار اقتصادی PMI رو داشتیم که ما ناخواسته و یه جورایی ندونسته ازش ضربه خوردیم. من حالا معامله دیروز رو حتما بررسی دقیق میکنم که ببینیم با هم دیگه. ما یکی دو جای اشتباهی داشتیم که میشد اون اشتباه رو نکنیم. بعد من خیلی تمرکز کردم، خیلی فکر کردم دیروز به معامله‌ای که دیروز انجام دادیم، ببینم که اشتباه هم چی بود، چرا ما معاملمون استاپ خورد و خیلی واضح شد برام که دیروز معاملمون جایی باز شد که نباید باز میشد، که خودم خیلی تاکید داشتم، ولی خب بازار گولم زد. هم اخبار باعث شد، هم خود بازار، روند حرکت بازار گولم زد و من جایی که هی از اول بازار میگفتم نمیخوام وارد شم، دقیقاً همونجا وارد شدم. البته مشکلی نبود، اون لحظه پذیرفته بودم اون ریسک رو ولی می‌خواستم ببینم که چرا این معامله ضرر شد و خیلی واسم واضح شد و سعی می‌کنیم که اون اشتباه رو دیگه تکرار نکنیم. خب همینجور که بازار خصلتش سعودی هست، بازار سهام عموما بازاری هستش که به ذاتش بیشتر سعودیه، خود من هم اصولاً بیشتر یعنی راحت‌ترم با معاملات بای و معاملات خرید و معاملات فروش رو حالا توجه بکنید. حالا هر معامله فروشی هم که گرفتم، حالا یا سود شده یا ضرر شده، من خیلی دیر عمل کردم، خیلی دیر وارد شدم. دیروز هم بازار وقتی باز شد، نقدینگی ها رو که زد، میشد که وارد معامله فروش بشم، ولی خب میگم ذهنیت من خودم کلا یه جورایی معامله‌گر بیشتر بایرم تا سلر، که اینو باید یه مقدار روش کار بکنم که به تعادل برسونم دیگه. یعنی همونجور که بای ها رو میتونم خیلی بهتر تشخیص بدم، اون سل ها رو هم روش تمرکز بکنم و بتونم که بهتر کار بکنم روشون. در هر صورت بریم بازار رو چک بکنیم و ببینیم که چطور حرکت کرده و امروز چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که بله، میبینید که امروز با یک گپ صعودی خیلی قدرتمند هم باز شده و خیلی صعود قوی هم انجام داده. توی 4 ساعته من لگی که داشتم رو شکوند و منشأ حرکتی که این لگ رو درست کرده رو مشخص کردم، که حالا سقف مشخصی نداره فعلا دیگه. حالا در هر صورت من همینجا فعلا میذارم. توی تایم 1 ساعته من حالا نقاط مهمم رو مشخص میکنم. این همون سقفه که البته حالا خیلی نزدیک هم هست بهش، احتمال داره که تا قبل از باز شدن بازار باز هم سقف جدیدی هم بزنه. بستگی داره که چطوری بخواد حرکت بکنه. این منشأ حرکتی هستش که این لگ رو تشکیل داده، که فعلا برای من مهمترین نقطه هستش. این کف روز هست، سقف روز و این نقطه‌ای که مشخص است. بریم تایم 15 دقیقه. من نقاط تایم 15 دقیقه رو مشخص میکنم. سقف روز، بله این نقاط مشخص کردم. این اوردر بلاک به شدت مهم هست. یه دونه FVG هم داره که باهاش همپوشانی داره، خیلی FVG کوچولویی هست. من هی اینجا رو نگاه که میکنم، معامله دیروز رو یه ذره برام تداعی میشه که باید صبوریم رو یه مقدار بیشتر میکردم و دقیقاً اینجایی که خودم گفتم که من معامله نمیخوام بگیرم به خاطر اخبار بود دیگه. ببینید من خیلی فکر میکردم که با باز شدن بازار قیمت بخواد بیاد این پایین رو بگیره بعد بره بالا، و گفتم که نهایتاً چون اینجا یه سقف داشتم، گفتم نهایتاً بخواد بیاد بالا بعد اینجا رو بگیره بعد بره بالا. خب قیمت خیلی رفت بالا، نقدینگی ها رو جمع کرد. نقدینگی های بالا رو که کامل جمع کرد،
وقتی اومد زیر این کف من گفتم خب دیگه نقدینگی ها رو همه جمع کرده دیگه، این احتمال داره که بخواد بیشتر نزول بکنه و اخبارم که به ضرر دلار شاخص ها بود. برای همین میگم اخبار زیاد اهمیتی نداره دیگه، اخبارا بیشتر برای گول زدنن و خیلی مواقع اصلا پی ام آیی که مثلا حالا یا پی ام آی یا جی دی پی اینایی که به نفع شاخص ها باشن اصلا با یه اخبارهای دیگه ترکیب میشن، اصلا به یه روند دیگه رو نمیشه اونقدر تخصصی. من خودم اونقدر تخصص ندارم که بخوام فاندامنتال و اینقدر تخصصی بخوام برم توش. من در حد اینکه مثلا یه عددی اگر مثلا این بشه به ضرر این هست یا اون، دیروز تو پس ذهن من چون که به ضرر شاخص ها و دلار بود من گفتم که احتمال داره این بیشتر بیاد و چون نقدینگی رو هم برداشته بود این اشتباه رو کردم که حالا اشتباه هم نمیتونست باشه، باهاش راحت بودم، یعنی ریسک رو پذیرفته بودم، ولی خب میشد که یه مقدار با صبر بیشتر وایسم ببینم که این نقطه رو چجوری عمل میکنه بعد وارد بشم. بریم تایم 5 دقیقه‌مون رو ببینیم. آخرین سقفی هستش که داو جونز فعلا زده. فعلا برای من مهمترین نقطه این کف هست، یعنی این لگ برای من مهمه تا زمانی که این بتونه بشکنه این سقف رو که داره همین کارو میکنه الان، دیگه کف مهم من میشه اینجا، من میارمش اینجا. 12-13 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط مهم رو مشخص کردم. بله سقف جدید هم زد قیمت. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. قیمت صعود کرد رسید به این حالا نقطه و یک کندل نزولی زد. من هم اینجا رو سقف در نظر میگیرم. 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. خیلی قدرت صعود هم بالاه. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. اینجا نقطه مهمیه برای من. اگه بخواد بیاد پایین من صبر میکنم ببینم به اینجا چه نقطه چه ریاکتی نشون میده، چون هم اف وی جی هم یه اوردر بلاک به شدت قوی و مهم داریم که تقریبا با اون اوردر بلاک یک ساعته هم پوشانی داره. بله بله به اوردر بلاک و چیزش رسید. من اینجا وارد میشم بچه ها. بله استاپ ما رو زد، یه مقدار عجولانه شد، بازار زورش به شدت زیاد هست و ما ضرر رو خوردیم. تو ذهنم درگیرم با خودم که معامله بگیرم. چالش تک معامله ضررده گذاشتیم. یه ذره تمرکز میکنیم. رسید به این افیجی که اینجا بود دیگه. یه افیجی اینجا داشت، همون افیجی رو تست کرد و داره میره بالا. خب این هم از معامله امروزمون. متاسفانه به ما دیگه فعلا سیگنالی نمیده و امروز هم با ضرر تموم میکنیم دیگه. این هم از معامله امروز. بله دیدید که معامله امروز هم ضرر شد و اون نقطه که من فکر میکردم که بخواد قیمت بره بالا نرفت بالا و برگشت پایین و استاپ ما رو زد. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود. اینجا لایو ترید تموم شد، یا حداقل خودم فکر میکردم که تموم شده. من طبق پلن باید سیستم رو خاموش میکردم و از بازار فاصله میگرفتم، اما چند دقیقه بعد
فقط چند دقیقه بعد اتفاقی افتاد که باعث شد مهمترین قانون چالش تک معامله ضررده رو بشکنم. اشتباهی که ارزشش خیلی بیشتر از چند دلار ضرر یا سود بود. ببینید بعد از خاموش شدن لایو چه اتفاقی افتاد. من سرعت ویدیو رو بردم بالا که حالا زیاد طولانی نشه. اینجا کاملا از لحاظ ذهنی به هم ریختم، ولی تو ذهن خودم مثلا دارم خودم رو آروم میکنم و منتظرم که یه شکار خوب رو بگیرم. ذهنم کلن روی اینه که نقدینگی ها رو قرار برداره و صعود بکنه. اصلا به فکر این نیستم که بازار داره نزول میکنه، زیر کف هایی که دارم بتونم یه معامله نزولی بگیرم. اینجا پیپم هم روشن کردم، دارم میکشم و استرس از سر کولم داره میباره. خب اینجا قیمت رسید به کف روز و به اون گپی که تشکیل داده بود. با خودم داشتم میگفتم که خب این همه که ریخته دیگه موقعشه دیگه بره بالا دیگه، اون این بالانساشو پر بکنه. و دقیقا کاری که روز قبلش انجام داده بودم رو معامله باید اینجا انجام میدادم که زیر کف وارد فروش بشم، اما متاسفانه اون ذهنیتی که روز قبل مونده بود که من وارد فروش شدم و اومد بالا استاپم رو زد، اینجا همش ذهنم روی صعود بود. جالب اینجاست که هر موقع که دارم اشتباه میکنم بازار هم جوابمو سخت میده. یعنی اشتباه هم رو مثلا سود به هم نمیده که مثلا حالا یه سود اشتباه بخوام بگیرم. بازار هم میاد استاپ هم رو میزنه، بازم میام معامله میگیرم و میخوام جبران کنم، انتقامی وارد میشم، باز هم بازار میاد استاپ هم رو میزنه. اینجا دیگه بلند شدم رفتم، گفتم دیگه من که استاپ رو گذاشتم دیگه بلش کن، بذار تکلیفش روشن میشه دیگه. یعنی ذهنم توان نداشت که بخواد نگاه بکنه. و بازارم که میبینید خیلی قشنگ و شیک میاد و دومین استاپ من رو میزنه. به همین قشنگی چالش تک معامله ضررده رو من قانونش زیر پا گذاشتم. این معامله‌ای که گرفته بودم رو خیلی بهش امید داشتم. اینجا که برگشتم دیدم استاپ خورد، اصلا خیلی حالم بد شد. اصلا قیافه‌مو نگاه کنید، کلافم به هم ریختم شدید. می‌بینید خشم و کلافگی توی چهرم کاملا مشهوده. بازم از رو نرفتم، بازم اینجا اومدم دیدم که داره یه کندل سعودی میزنه. بله، و بالای کفی که مشخص کرده بودم وارد معامله خرید شدم، غافل از این که بازار کاملا نزولیه. بپذیر و اون ضرری که کردی رو باید بپذیری. تا زمانی که نپذیری همین آش و همین کاسه است.
و محکومی به ضرر کردن. اینا همش از عدم پذیرش میاد دیگه. ببینید چقدر قشنگ اومد این استاق. از قیافه من نگاه کنید، دارم دیوونه میشم. اینا همش از عدم پذیرش میاد و ببینید اگر بخوام فقط 1% از این ویدیو بگیرم اینه که بزرگترین دشمن یه تریدر بازار نیست، ذهن خودشه. من این بار چالش شکستم، نه به خاطر اینکه بازار غیر قابل پیش بینی بود، به خاطر اینکه به احساساتم اجازه دادم فقط چند دقیقه به جای قوانینم تصمیم بگیرم. شاید از نظر مالی این اتفاق قابل جبران باشه، اما چیزی که نباید از دست بره انضباط معامله‌گریه. به خاطر همین تصمیم گرفتم که تا آخر این هفته هیچ معامله انجام ندم، نه برای اینکه فرار کنم از بازار، بلکه برای اینکه به پلنی که خودم ساختم متعهد بمونم. امیدوارم انتشار این ویدیو فقط روایت یک اشتباه نباشه، بلکه یادآوری باشه واسه خودم و هر تریدری که داره این ویدیو رو میبینه که گاهی بزرگترین برد معامله نکردنه. بدرود.